با تموم شدن مرحله یک 16 نهایی جام جهانی 2026 حالا مثل قبل نوبت اینه که با هم یه سری از بهترین توییت ها رو ببینیم. خب بچه ها پاپ کورن رو آماده بکنید که میخوایم بشینیم کلی با هم توییت بریم. توییت ها به شدت جذابه. من فکر میکردم محل گروهی که تموم میشه یه ذره از سطح جذابیت و فان بودن توییت ها کم میشه، دیدم نه آقا چقدر اصلا اتفاق بیشتر شد. با یه توییت خیلی عادی ملو شروع بکنیم که جیمی واتلر رفته بود بازی برزیل و ژاپن رو ببینه. رونالدینیو هم که قبلا بهتون گفته بودم بازی برزیل اکثرا داره از نزدیک تماشا میکنه. یه خوشوبشی رونالدینیو و جیمی واتلر با هم داشتن. طرف توییت زده بود که برزیل نیاز به گل داره و مارتینلی آوردن. بعدش چند دقیقه بعدش مارتینلی تونست اصلا گل بزنه، گل پیروزی بخش برزیل رو زد و رفتن بالا. آقا اینو باید بهتون بگم، یه سری از توییتای این دفعه در رابطه با این موضوع، یه سری که اصلا نتونستم بزنم، بین برزیلیا و ژاپنیا چه دعوایی شده بود تو توییتر، چه کلکلی داشتن با هم میکردن. ما یه طرف فکر میکردیم اونا خیلی فرهنگیان باحالن، یه طرف هم فکر میکردیم که برزیلیا مثلا یه حد و مرز چیزی دیدیم. نه آقا اصلا ریخته بودن سر هم داشتن همو میزدن. یکی از برزیلیا میبینید که با اشاره به بمب اتم و داستانه جنگ جهانی کاسمیرو و مارتینلی که گلزن برزیل بودن به چه شکلی نشون داده. نوشته که این یه پوز و یه شکل و شمایل اصلی از اون دشمن درجه یک انیماس وقتی که شکست میخوره. وقتی که دیگه دارن میمیرن و باختن نبردن. ژاپنی هم حالا این شکلی بودن بعد از باختشون به برزیل. هفته پیش فکر کنم یه دونه در مورد ترکیه داشتیم با دونر کباب درست کرده بودن. حالا در مورد آلمان درست کردن که انگار هاورس میخواد جام قهرمانی رو ببره بالا ولی آبجو آورده بالا. یکی توییت زده بود که اصلا با عقل جور در نمیاد که کاسمیرو رو توی زمین نگه داره آنچلوتی. بعدش که کاسمیرو گل زده اینا نوشته بود برای همینه که اصلا آنچلوتی هیولاس و منم فقط دارم توییت چرت و پرت میزنم. مثل 4 سال پیش بعد از اینکه ژاپن حذف شد از جام جهانی و باختن، رفتن پیش تماشاگرهاشون اینطوری تعظیم کردن و به اونا ادای احترام کردن. واسه همین میگفتم مثلا عجیب بود که تو توییتر چطوری ژاپنیا و برزیلیا افتاده بودن به جونم. اینکه خب میبینید دیگه سطح فرهنگشون به این کارا نمیخورد که البته خب قاعدتا همه این شکلی نیستن دیگه. هر جامعه آدم خوب بد فان حالا دعوایی هر چی پیدا میشه. ژاپنی توییت زده به برزیلیا گفته که حالا زیاد مغرور نشید، ما هنوز 7-1 و جلوی همون آلمان یادمون نرفته. بعد طرف کود کرده ببین چی نوشته که بهتره که یادت باشه دفعه قبل که کنار آلمانیا قرار گرفتی چه اتفاقی افتاد. برزیل و ژاپن من نمیدونم بابا فوتبال شده یا اینطوری شد. خیلی جو توییتر این چند روز باحال بود. یه توییت دیگه نوشته گابریل حالا میتونی با خیال راحت استراحت کنی بعد از اینکه تا توپو زد به آسمون و اینا. در رابطه با اون پنالتی هست فکر کنم یه ویدیو هم واسه اون پنالتی داریم. خب اون روزم که من اصلا یه ویدیو هم ساختم دیگه، نمیشه همه حوزه جام جهانی دقیقاً تاریخ میلادیناشو یادم نیست چند جون بود ولی چه بازیایی بوده، هر 3 تا بازی مشتی بودن. این میم آفیس هم فکر کنم اولین باره دارم تو این بخش ازش استفاده میکنم. کلا تو میما زیاد استفاده میشه. میگه والدینم که به خاطر اینکه من زود بلند شدم منو تحسین میکنن، میگه ولی من بیدار موندم که بازی هلند و مراکش رو تماشا کنم. واقعا همین انصافا. این پسره رو فکر کنم بشناسید اگر یوتیوب و چه میدونم تیک تاک و اینا رفته باشید. آلمانیه در رابطه با فوتبال تولید محتوا میکنه. بیچاره رفته بود از بازی آلمان پاراگوئه شروع بکنه بره آمریکا و بره کلی مثلا تولید محتوا اینجور چیزا با تمرکز روی خود آلمان که گفته که آره دیگه اومدیم آمریکا و بده ماجراجویی شروع بشه اینا. بعد آلمان به پاراگوئه باخت. یارو نوشته که دارم میمیرم. این ماجراجوییش فقط 5 ساعت طول کشید. نوشته چهره وینیسیوس وقتی که یکی از مدافعای ژاپن رو توی وینگ توی گوشه مغلوب میکنه ولی دوباره توی وسط دفاع میبینتش. بعد یکی با شکل خود وینیسیوس هم درست کرده بودن. آقا دوز نجات پرستیش دیدم بالا میشه دیگه. فعلا به اون حد نرسیدیم یه سری چیزا رو کار بکنیم. حالا شاید اگه اوضاع ما هم خرابتر شد به اون مرحله هم برسیم. میگه آلمان از وقتی دیگه ترسناک نیست که اسم بازیکن‌های تیم ملیشون اونطوری نیست که انگار از دادگاه نورنبرگ یه ذره برداشتی آوردی. این هم اشاره به همون توییته که داره میگه که آلمانیای زمانی مثلا بازیکن‌های با اسم باستن شوانشتایگر و کوین گورسکروتس و پرمرتساکر اینا داشتن.
و بعد از اون پنالتی تا حالا اینو انداختن کنار پنالتی گابریل دیگه، توپاش رفتن جفتشون ماه. این بعد از این بود که ژاپن حذف شده بود. بعد نوشته بود که استرالیا تنها تیم آسیایی که توی جام جهانی باقی مونده. خب استرالیا دو روز که AFC بازی میکنه ولی بخاطر اینکه اقیانوسی حساب میشه شوخی هم باش انجام میدن. نوشته که اولیسه باید خوشحال باشه که تیم ملی فرانسه رو انتخاب کرده، به خاطر اینکه اگه مثلا انگلیس رو انتخاب میکرد توخیل اونو میذاش خونه و مادوکه رو با خودش میبرد. تاتنهام بیچاره هم این وسط میم شد. نوشته سنگال کار تاتنهام رو انجام داد که خب 2-0 جلو بود، نزدیک بود که ببرن، توی یه چشم به هم زدن یه پلک زدن بازی 2-2 شد. این هم صحنه‌ای بود که بعد واسه انگلیس پنالتی هم میگرفتن، هری کین هم اینطوری افتاد. بعد نوشته اینترنت خیلی سریع اومدن این میمو باش درست کردن. نوشته چیزی که رسانه نشون میده با چیزی که واقعیته. خب دیدیم بعد از گلزنی کیلیان امباپه دشان داشت بهش تعظیم میکرد، ولی واقعیت داره میگه این داره دیکتاتور امباپه و مردم باید واسه همین میش تعظیم کنن. این مدل توییت هم مطمئنم خیلی دیدید. حالا در رابطه با این گیلبرتو مورا درست کردن که چون مکزیکی قیمتش 3 میلیون یوروه، اگه برزیلی بود گیلبرتینیو بود میشد 70 میلیون، اگه اسمش موری بود مثل پدریتور مثلا میشد 100 میلیون یورو، و اگه دیگه انگلیسی بود گیلبرت مورگان بود 150 میلیون یورو قیمتش میشد. خیلی با این حال کردم با این توییت، یعنی اصلا عالی بود. عکس اولیسه زمانی که ریدینگ بود و انداختن، بعد نوشته بیت کوین توی سال 2009 به ارزش اولیسه داره اشاره میکنه که مثلا اون موقع کسی قدرش نمیدونسته الان به چه بازیکنی تبدیل شده. حالا چند تا دیگه از اولیسه داریم، به اونم میرسیم. این دیگه باید یه ذره بسکتبالی هم باشید، باید فینال هم دنبال کرده باشید. دیارن فاکس رو بشناسید تو NBA و سن آنتونیو اسپرز. نوشته که وضعیت سنگال وقتی که 10 دقیقه مونده بود بازی تموم شد 2-0 جلو بود. حالا چهره دیارن فاکس رو انداختن که انگار بازیکن سنگال با توجه به اون کامبک هایی که اسپرز توی فینال NBA خورد. یه امباپه و اولیسه از اون مدل بازیکنان که وقتی شما بچید این دوتا رو از هم جدا میکنید که توی یه تیم نیفتن، مثلا اینا تو دو تا تیم مختلف باشن. دقیقاً هم همینه دیگه مثلا تو کوچه و اینا ما بازی میکردیم، دوتا قوی‌ها رو همیشه میگفتیم آقا شما کاپیتان شما تیم بکشین. این نوشته امباپه اولیسه هم این شکلی هم. نوشته مایکل جکسون باید خوشحال باشه که اسم کوچیکش با اسم اولیسه یکیه. اولیسه خیلی خوب بازی کرد دیگه. سطح توییتا رو ببینید به کجا بردن. نوشته هری کین یه شنبه قبل از بازی با مکزیک. این عکس هم خیلی زیاد شده دیگه، هری کین رو این شکلی گذاشتن. این وسط یه ضربه و یه لگدی هم به ایتالیا زدن. نوشته ایتالیا تا اینجا جام جهانی هیچ گلی دریافت نکرده. سمت چپ نوشته رافائل لیاو وقتی که رونالدو نیاز به ارسال داره سانت داره، سمت راست لیاو وقتی راموس نیاز به ارسال داره. پرتغال و کرواسی هم واقعا بازی عجیب و غریبی بود. نیمه اولش اگه میدیدید احتمالاً تصمیم میگرفتید که برید بخوابید، ولی نیمه دوم چه اتفاقایی افتاد که اونجا بهتون گفتم. نقش اولم VAR قطعا داشت. نوشته سطح تبلیغ و مارکتینگ آدیداس یه لول دیگه است، سطح دیگه است که خورشید یه مدل اینطوری افتاده و سایه اینا یه طوری شده لوگوی آدیداس انگار افتاده رو زمین. تیم‌های آفریقایی اگر بازی جام جهانی فقط 80 دقیقه طول می‌کشیدن که خیلی هاشون دقیقه 86 هم گل خوردن. واقعا آفریقایی‌ها اصلا این تورنمنت عالی بودن. اینم داره نشون میده که بازی آرژانتین و کیپ ورد کل دنیا طرفدار کیپ ورد بودن، فقط خود آرژانتینا طرفدار خودشون بودن. بعد از بازی هم که من فکر کنم خود آرژانتینا هم خیلی هاشون واقعا تحسین کردن دیگه. چه بازی کرد کیپ ورد. یه میم دیگه از کیپ ورد و آرژانتین که این توی المپیک 2024 خیلی گرفت دیگه. آرژانتین این همه مهره و مثلا تجهیزات اینا داره، ولی کیپ ورد هم توی راحت اومد و چه نمایشی هم داشت. دوباره یکی دیگه از اونا این دفعه خیلی باله، کل دنیا طرفدار کیپ ورد شدن و هند و پاکستان و بنگلادشیا طرفدار آرژانتین و مسی. مصر رو داریم میبینیم که دید مراکش توی پنالتی زد و خودش هم دوباره رفت توی ضربات پنالتی تونست به مرحله بعد صعود کنه. آقا من قبلا راجع به این بهترین بازیکن زمین بهتون گفتم، بعد اونجا یادم بهتون گفتم نمیدونم که بهترین بازیکن زمین رو باید رأی بدیم یا نه، ولی شک دارم مثل که رأیه. بعد دیرو رفتم توییتر خود جام جهانی دیدم آقا این دقیقه چند بود، حدود 60 65 اینا بود، بازی آرژانتین و کیپ ورد بود یادمه. دیدم لینک گذاشته که رأی بدید. آقا چیزی که رأی باشه رو زیاد اهمیت ندید دیگه، هر کی طرفدارش بیشتر باشه میرن فناش بهش رأی میدن. اویارزابال 2 تا گل زد، کوکوریا 2 تا پاس گل داد، ولی یامال 3 تا لایی زد. بعد نوشته 3 بزرگتر از 2، پس یامال شد بهترین بازیکن زمین.
نمیشه جوری که مردم بازی توی آستکا جلوی مکزیکو توصیف میکنن و راجبش صحبت میکنن آندیفیتد انگار قشنگ آندرتیکر 21-0. حالا باید ببینیم انگلیس در نقش براک لسنر ظاهر میشه بشه 21-1. نوشته سیمونه این همه راه تا میامی اومده تا یاد بگیره که حرامبال واقعی رو باید چه شکلی بازی کنه. آقا اگر شما به این میگفتی حرامبال، یعنی واقعا آقا خجالت داره، به کیپ ورد دارید میگید حرامبال. اگر شما به کیپ ورد بگید حرامبال، من طرفدار درجه 1 حرامبالم. من از الان اصلا عاشق حرامبال میشم. مرد حسابی این حرامبال بود. اگه این بخواد حرامبال باشه 99% فوتبال حرامباله. عالی بودن اینا. این چه حرامبالی بود؟ آقا این خیلی چیز جالبیه. معمولا من وسط این توییتای فان توییتای باحالم میارم دیگه، همشون به حال توییت حساب میشن. این پسره لوکاس هرینگتون که 18 سالشه، رفت استرالیا، همون کسی بود که پنالتی آخر استرالیا خراب کرد، زد تیرک و اینا. از دیروز خیلیا هواشو داشتن، دم مردم گرم، خیلیا زلاتان هم اومد ازش حمایت کرد و اینم خیلی توییت باحالی نوشته اگر اینو میخونی یا اینا، اینو بدون که یه 31 ساله به اسم گورتسکا هست که تو بایر مونیخ بازی میکنه، قهرمان لیگ قهرمانان هم شده، حاضر نشد بره پنالتی بزنه چون بیلد بعدش اومد بازی آلمان و پاراگوئه رو میگم، بیلد اومد یه سری چیزا گفتش که خیلی بازیکن‌ها اصلا قبول نکردن پنالتی بزنن، سر همین تای بدبخت مجبور شده بود بره پنالتی بزنه. کسی که خیلی به چشم اومد گورتسکا بود که میگن حتی کیمیش چند بار بهش گفته که برو بزن و این طرف نرفته بزنه. بعدم تو اینجا نوشته ببین تو قهرمانی، تو خیلی هم شجاعی که اصلا تو این سن و سال حاضر شدی بری پنالتی بزنی. اون گورسکا که مثلا توی همچین تیمی بود و این همه سابقه داشت حاضر نشد همچین کاری بکنه، پس دمت گرم. اینم فکر کنم توی ویدیو قبلی بهتون اشاره کردم که آرژانتین بازی رو برد ولی کیپ ورد قلبا رو تسخیر کرد. هیتر سنترال بعد از بازی آرژانتین و کیپ ورد نوشته که اصلا من دیگه هیچ هیتی ندارم به کسی بدن، این یکی از بهترین بازی‌ها بود که تا حالا تماشا کردم. البته فکر کنم چند دقیقه بعدش به لاوتارو مارتینز هیت داد، ولی همه به وجد اومدن از اون بازی. گزینیا قبل از جام جهانی تعداد فالوورش 46,000 تا بوده تو اینستاگرام. بعد جام جهانی که دیگه الان حذف شدن اینجا زده 18 و 8، ولی من تا 19 و خورده‌ای هم دیدم که یکی از این عکس‌ها گذاشته بود. حالا نمیدونم، اگه اینستا دارید چک کنید، احتمالاً بالای 20 میلیون هم بشه. بارشو که بس چه باری هم بس دیگه. آقا سنت هم یه جوری که میتونی راحت بری کنار، یا اگر یه تیمی الان گیرت اومد چون بازیکن آزاد هم هست میتونی چند سال اونجا بری، بعدش دیگه برو بزن تو کار تبلیغات و اینا، از این همه فالوور بعدش استفاده کن. نوشته حتی فرانسه هم باعث نشد که اسکالونی انقدر تحت فشار قرار بگیره. این دقیقاً جایی بود که آرژانتین گل زد، بعد ریاکشن اسکالونی نشون دادن. خیلی جا واقعا به مشکل خورده بود دیگه. حتی مسی هم همین بوده، یعنی جفتشون قطعا انتظار داشتن بازی سخت بشه، ولی در این حد و نه، یعنی یه سری جا به نظر میرسید که قشنگ تسلیم شدن. توی اولین جام جهانیش با اسپانیا و اوروگوئه و آرژانتین وارد جنگ شد، جنگید. میگه ما باید مطمئن بشیم، اطمینان حاصل بکنیم که تاریخ اینو فراموش نمیکنه، رانشون رو فراموش نمیکنه. آقا ما چه تلاش بکنیم چه تلاش نکنیم مهم نیست، این میمونه. اصلا مگه میشه این نمونه؟ مگه میشه از این شما یه همچین چیز نادیده بخوای بگیرین؟ خیالتون راحت، 1000 سال دیگه هم راجع به این بازی صحبت میشه. بریم سراغ ویدیو. با این شروع بکنیم که دوباره به این کادر ورزشگاه اشاره کردیم. نمیشه بعد از اینکه ژاپن حذف شد چون میومدن آشغالشون رو جمع می‌کردن، حالا این شکلی داره اشاره میکنه که مثلا اون مسئولاشون و اون کادرشون ناراحتن. دوباره یه دونه دیگه از اونا درست کردن در رابطه با این کادر ورزشگاه که تمیز میکنن. بعد نوشته بعد از اینکه ژاپن حذف شده حس حالشون الان این شکلیه. فکر کنم دفعه پیشم اینو داشتیم، ولی حالا اومده یه توییت جدا که نوشته که چطوری مردم اون بازی جام جهانی که ندیدی و واسه تو توصیف میکنن که اصلا بازی چی بوده. خیلی ادیت سمه، هر دفعه میبینم اصلا چیه طرف درست کرده. ترشتگن بعد از گل پاراگوئه خیلی با ترشتگن هم داشتن شوخی میکردن، میگفتن تنها آلمانی که الان خوشحال ترشتگنه که بدبخت این همه سال خوب بود تو جام جهانی نتونست بازی کنه و اینا، حالا هم که میتونست بازی کنه خودش خوب نبود و اصلا رفتن نویر رو آوردن و بالاخره که آلمان هم حذف شد. نشته که فیفا میگه که فوتبال دنیا رو متحد میکنه، بعد برزیلیا و ژاپنیا تو توییتر بهتون گفتم دیگه اصلا بعد جوری افتاده بودن به جونم، به هم رحم نمیکردن.
میگه بابا چرا اسم من دعوای نژادی بین توییتر برزیل و توییتر ژاپن 2026 بازم به این اشاره کرده که برزیل و ژاپنی افتاده بودن به جونم. میگه همه آرومن منتظر بازی جام جهانی ان، بعد توییتر برزیلیا و ژاپنیا که دوباره داره به همین موضوع اشاره میکنه دیگه. چی درست کردن بابا، اینا چیه واقعا؟ نوشته سینک بی‌نقص وجود نداره، یه هماهنگی بی‌نقص این شکلی وجود نداره که پنالتی گابریل و پنالتی تا انداختن کنار هم، قشنگ با یه تیر هم آرسنالیا دارن اینجا میزنن هم آلمانیا رو. اینم خیلی زیاد شده بود که رعد و برق میخوره به برج ایفل و اینا، بعد طرف توییت زده اینو کد کرده که دارن امباپه رو شارژ میکنن. وضعیت من که روی مبلم دارم تیم ملی آلمان رو تماشا میکنم. واقعا من ولی این شکلی بودم، من بهتون گفته بودم طرفدار آلمان بودم، آنچنان به تیم امید نداشتم، ولی اینکه بیاد به پاراگوئه ببازه دیگه واقعا من این شکلی کرده بود. میگه بابا بازی‌های 29 جون که دوشنبه بود واسه جام جهانی 2026 چه شکلی بودن، و دوباره با این صحنه وینس مکمن. میگه فوتبالیست پاراگوئه فقط طراحی شده که توپو ریکاور کنه، توپو دوباره پس بگیره. میگه وقتی که این کارو انجام داد دوباره توپو میده به حریف تا دوباره ریکاور بتونه بکنه، و این ویدیو هم دقیقاً داشت به همین موضوع اشاره میکرد. میگه ژاپن و آلمان تو یه روز حذف شدن، یعنی کنار رفتن. آخرین باری که این اتفاق افتاده بود 1945 بود. خیلی توییتای خوبیه انصافا. خب اینم داره به این حرکت مربی نروژ تو بازی قبل اشاره میکنه که بازیکن اصلیشو بازی نداد، استراحت داد. حالا نوشته که به اینا استراحت داره به اصل کاریا، که به جای اینکه بیفتن سمت آلمان حالا افتادن سمت برزیل، و خب میدونید دیگه آلمان هم که اصلا حذف شد. آلمان و هلند که همدیگر رو توی فرودگاه میبینن با استفاده از این ویدیو معروف مارکو رویس و رابرت لواندوفسکی. این خیلی هم یادم لایک خورده بود. من سر این منفجر شدم. نوشته بازیکن‌های آلمان وقتی میبینن که هواپیماشون به جای برلین توی نورنبرگ نشسته. این فیلم نورنبرگ رو بشین تماشا بکنید اگه احیانا نمیدونید داستان چیه، کامل متوجه قضیه میشه. نوشته دقیقا یک ماه بعد از اینکه گابریل پنالتیشو تو لیگ قهرمانان خراب کرد، هاورز هم به خاطر احترام به گابریل پنالتیشو از دست داد. آقا راستی من دیدم که دفعه پیش یکی از بچه‌ها گفت در رابطه با این انیمه هایی که با هوش مصنوعی درست شده یه چیزی بگو. من واقعیت به خاطر اینکه نمیدونم اینا کپی رایت داره یا نه اصلا هیچی ازشون نذاشتم. فکر میکنم اینستاگرام اینا هم باشه، ولی تو توییتر یه صفحه از ورلد کاپ انیمه کلا خیلی زیاده، یعنی صفحه دیگه هم درست میکنم، ولی این طرف این دوستمون کلا کارشو گذاشته روی این کار و چه چیزایی درست کردن. اصلا واقعا باید اینا رو تبدیل بکنن به یه انیمه سریالی قشنگ اپیزود تور، فوق العاده است. حتما یه چک بکنید اینو. حالا وقتی برای بازی جلوی برزیل میرسه که حالا گابریل رو میبینه، عجب چیز خوبی درست کردن انصافا. اینم وقتی بازی 2-2 شد زدن اشاره به فینال جام ملت‌های آفریقا که سنگال تیمشو کشید بیرون به خاطر مسائل داوری و اینا، و حالا گفتن که سنگالیا الان باید این کارو بکنن، سنگالیا الان تیمشون رو میکشن بیرون. نوشته لوکاکو هر وقت که به عنوان تعویضی به بازی میاد خیلی باحاله دیگه، قشنگ بیرون زمین داداشون کشید اومد اینجا یه لیاپ زد. میگه پاراگوئه آماده میشه که یه مأموریت غیر ممکن دیگر رو انجام بده. نشون میده برزیل و کلمبیا و آرژانتین همه دارن اینطوری حمایت میکنن، تشویق میکنن که پاراگوئه رو بره فرانسه رو شکست بده. نوشته بازی جام جهانی به محض اینکه ساعت 1 میشه، یک بامداد میشه ساندرس انداختن. واقعا همینه، یعنی میگی برو بخواب، یعنی من خودم حداقل این شکلم میگم آقا برو بگی بخواب دیگه، بس دیگه داری میمیریم. من همین امروز که دارم ضبط میکنم 7:30 صبح باید بیدار میشدم. قشنگ یادم به خودم گفتم آقا میریم نیمه اول آرژانتین و کیپ ورد رو میبینی، اگر 2-0 شد برو بخواب دیگه، واقعا داری میمیری دیگه. آقا 1-0 که شد بازی مشخص بود، بازی سختی. نشستیم دیدیم 5 مجبور شدم بخوابم، ولی قشنگ همینه، هر بازی رو میبینی اینطوری میترکه. مسی و وزینیا رو داریم میبینیم که توی بازی آرژانتین و کیپ ورد این شکلی بودن. واقعا اینه ای به اون میزد، اون به این میزنی. وزینیا چه چیزی شده، نماد 2026 داره میشه. نوشته فرانسه مهار شدنی نیست، غیر قابل مهاره. بعد کیپ ورد رو داریم میبینیم که تبدیل شده بود دوباره به برزیل، از همین مدل میما و از این مدل ویدیوها که یه تیم پرایمش رو نشون میدن. و خب میگم دیگه همین چیزاست که باعث میشه کیپ ورد بمونه و همین چیزاست که باعث شده که کیپ ورد همه طرفدارش بشن. نوشته که اینطوری میگن که انگار مردا احساس ندارن، ولی من بعد از حذف کیپ ورد این شکلی بودم. واقعا دلا رو برد، دلا رو برد. همون مثل همون عکسی که دیدیم دیگه، به جز آرژانتینیا همه احتمالاً ناراحت شدن.
بچه اینم یکی دیگه از ویدیوهای بهترین توییتر جام جهانی 2026. بعد از 1/8 نهایی هم به همین صورت میایم. توییتا خیلی زیاده، خیلی باحال. میایم با همین شکلی بررسی میکنیم. خب برنامه جام جهانی هم که همین شکلی ادامه داره. امیدوارم از ویدیو راضی بوده باشید تا اینجا، مخصوصا از خود همین ویدیو هم راضی بوده باشید. پس تا یه ویدیو دیگه.